Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینین، حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. دوستان عزیزم، امشب شما را آوردم به پالادیوم. پالادیوم یکی از مشهورترین مراکز خرید ایران و از جاهای دیدنی تهرانه که در محله زعفرانی شمال پایتخت قرار گرفته. زیبایی منحصر به فرد این مرکز خرید در کنار تنوع فروشگاه‌ها و امکانات رفاهی و تفریحی بی‌نظیر این مرکز خرید را به یکی از طرفداران و محبوب‌ترین مراکز تجاری ایران تبدیل کرد. ساختمان پالادیوم در زمینی به مساحت 10,000 متر مربع واقع شده و دارای 150 واحد تجاری، 120 فروشگاه و واحد خدماتی و 25 رستوران، کافی شاپ و فود کورت است. این ساختمان از ضلع جنوب دارای 13 طبقه، از ضلع شمالی دارای 11 طبقه و سمت همکف دارای 6 طبقه است. طبقات بالایی این مرکز تجاری به دفاتر اداری، اعم از شرکت‌های هواپیمایی، گردشگری و بیمه اختصاص دارند. ساخت این مرکز خرید زیبا در سال 1388 آغاز شد و 3 سال بعد یعنی سال 1391 به پایان رسید. زمان زیادی نیست که از ساخت این مرکز خرید مدرن و با شکوه گذشته است، اما در همین مدت کم تونسته از رقیبان خود پیشی بگیره و محبوبیت خاصی در میان مردم پیدا کنه. طراحی و معماری این پاساژ بزرگ و مدرن توسط آقای پدرام امن‌زاده انجام شده و آقای حسن رفتاری مالک آن است. آقای امن‌زاده یکی از برترین معماران کشور محسوب میشه که توانسته با توانایی‌ها و مهارت‌های خودش اثری زیبا و کم نظیر در جهان را طراحی کنه. حالا چرا اسم این مرکز خرید پالادیومه؟ پالادیوم از یک فلز مقاوم و گرانبها به همین نام گرفته شده. پالادیوم یک فلز نادر و کمیاب به رنگ سفید و نقره‌ای، یکی از گرانترین و ارزشمندترین فلزات جهان محسوب میشه. این فلز از 3 ویژگی مهم: گرانبها بودن، انعطاف پذیری و مقاومت در برابر شرایط اقلیمی برخورداره که سعی شده در ساخت این مجتمع
این عوامل در نظر گرفته بشه. این مرکز خرید به 6 طبقه پارکینگ در زیر زمین مجهز است و هزینه آن به ازای هر ساعت 3000 تومان است. دو فودکورت در مجتمع پالادیوم وجود داره که یکی از آنها در طبقه همکف و دیگری در طبقه سومه که براتون فیلم برداری کردم و میتونید نما و دکوراسیون زیبای اونو ببینید. در طبقه ششم و ضلع جنوبی این مجتمع تجاری یک مجموعه ورزشی با مساحتی بالغ بر 2000 متر مربع قرار گرفته که یک سالن بدنسازی و استخر داره و مجهز به مدرن ترین تجهیزات ورزشی در دنیا است. اینجا هم رستورانی هست که در طبقه همکف هست، خیلی زیبا و شیک بود. بریم که با هم داخل این رستوران زیبا رو ببینیم.
این قسمت هم مخصوص کودکان بود. والدین میتونن با خیال راحت کودکان خودشون رو به مربیان حرفه‌ای خانه کودک پالادیوم تحویل دهن و مشغول خرید شون. همچنین یه شهر بازی مجهز و نقلی در این مجتمع طراحی و ساخته شده که میتونه خاطره جذاب و تکرار نشدنی رو برای کودکان دلبند شما رقم بزنه. دوستان عزیزم، امیدوارم از معرفی مرکز خرید زیبا لذت برده باشید. تا ویدیوی دیگر، بدرود.